بابا بالاخره قهوه روبوستا خوبه یا بد؟ بخوریم یا چی؟ وقتی صحبت از قهوه روبوستا میشه اختلاف بین علما زیاده. متخصصین صنعت قهوه خیلی متعصبانه مصرف روبوستا رو مکروه میدونن و فقط نوشیدن عربیکا رو جایز میدونن. یه سری بلندخورای حرفه‌ای هم داریم که صرفاً بلند عربیکا روبوستا میخورن و از طرفی هم عاشقان کافئین رو داریم که فقط دلشون یه شات اسپرسوی میخواد که بگیره و دیگه ولشون نکنه. من شاهین جهرامی هستم، به سرزمین قهوه خوش اومدید. تو این ویدیو میخوایم به شبهات و داستانها و باورهای غلطی که در مورد قهوه روبوستا وجود داره پاسخ بدیم و به این سوال برسیم که بالاخره نوشیدن قهوه روبوستا برای ما خوبه یا نه. همینطور که میدونید عربیکا و روبوستا تنها دو نژاد از بیش از 120 نژاد گیاه قهوه. گیاه قهوه بومی مناطق خاصی از شرق آفریقا از جمله اتیوپی، سودان و ماداگاسکاره و بیشتر این 120 نژاد در واقع گونه‌های وحشی و خودرو این گیاه در این مناطق هستند. اولین قهوه‌ای که بشر باهاش آشنا شد در کشور اتیوپی به طور کاملا تصادفی همون قهوه عربیکا بود و همین قهوه هم بود که از اتیوپی کم کم توزیع شد و مناطق دیگر جهان رسید، از اتیوپی به یمن و بعد به هند و اندونزی و بعدها به جزایر کارائیب و امریکای مرکزی و جنوبی. این قهوه به خاطر توسعه پیدا کردنش از یمن قهوه عربیکا نامیده شد. پس این نکته رو به خاطر داشته باشید که تا قرنها بعد از کشف قهوه بشر تنها از یک نژاد قهوه استفاده می‌کرد و این نژاد همون نژاد عربیکاست. خب پس داستان قهوه روبوستا چیه؟ حدوداً تا 2 قرن بعد از پیدایش قهوه دیگه قهوه عربیکا در تمام اقلیم‌های قابل کشت جهان به بهره برداری رسیده بود. اما غافل از این که نژاد عربیکا یک نژاد بسیار حساس و آسیب‌پذیره و در مقابل آفات و حشرات و شرایط اقلیمی هیچ مقاومتی از خودش نشون نمیده. به همین علت دیری نپایید که یک بیماری قارچی بسیار خطرناک به نام زنگ برگ درخت قهوه در دنیا شیوع پیدا کرد و این قارچ به قدری قویه که وقتی وارد یک منطقه کشت قهوه شه میتونه به سرعت تمام درختان اون منطقه رو از بین ببره و نابود کنه. کم کم زنگ خطر برای انقراض این نوشیدنی نوظهور در دنیا به صدا در اومد و مزارع قهوه یکی پس از دیگری از بین میرفتن. گیاهشناسان بران شدن تا راه حلی برای این مشکل پیدا کنن و در نهایت در اواخر قرن 19 در آفریقای مرکزی و مشخصاً کنگو به گونه‌ای از نژاد قهوه برخورد کردند که بسیار در برابر آفات و حشرات مقاوم بود و بررسی‌ها نشون داد که این گونه کاملاً در برابر برگ درخت قهوه هم مقاومه. این نژاد جدید که به خاطر مقاومت بیش از حدش روبوستا نامیده شد، خیلی سریع در مناطق آسیب‌پذیر در برابر بیماری توزیع شد و در کشورهایی از جمله هند و ویتنام و اندونزی و برزیل به سرعت کشاورزان به کشت این گیاه این گونه رو آوردن و در کنار عربیکا به کشت قهوه‌های روبوستا پرداختن. حقیقت این که قهوه عربیکا به خاطر حساسیت‌های زیادش فقط در اقلیم‌های خاص و مناسب میتونه رشد کنه. مشخصاً ارتفاعات بالاتر از 800 متر از سطح دریا به خاطر خنک‌تر بودن هوا و غلظت کمتر اکسیژن شرایط رو برای رشد و نمو و آفات و حشرات دشوارتر میکنه و این اقلیم مناسب و ایدئال برای کشت عربیکا محسوب میشه. کاشت و داشت قهوه عربیکا نیازمند هزینه و زحمات بیشتریه. لطافت قهوه عربیکا در فنجان خودش رو به شکل رایحه‌های قوی‌تر، اسیدیته بیشتر، شیرینی بیشتر، کافئین کمتر و طعم‌هایی از قبیل طعم‌های گلی و میوه‌ای نشون میده. و اما روبوستای عزیز، این گونه جان سخت مقاومت بسیار زیادی در برابر هم شرایط اقلیمی هم آفات و حشرات داره. از ارتفاع 0 از سطح دریا امکان کشت داره، با گرمای هوا مشکل خاصی نداره و تنها نیازش آب زیاده که اون هم در اقلیم‌های پرورش دهنده قهوه مشکل خاصی نیست. این یعنی قهوه روبوستا در اقلیم‌های در دسترس‌تری کشت میشه و زحمت و هزینه زیادی برای نگهداریش وجود نداره و خب این هزینه‌های کمتر و قیمت کمتر قهوه روبوستا رو نسبت به عربیکا توجیه میکنه. گونه روبوستا در فنجان شما خودش رو به شکل کافئین زیاد،
تلخی زیاد، رایحه کم، غلظت و بادی زیاد و طعمیات‌هایی مثل شکلات تلخ، بادام تلخ و حتی تنباکو نشون میده. خب تا اینجا با داستان‌های نژادهای قهوه آشنا شدیم، ویژگی‌های هر کدومو فهمیدیم. حالا می‌خوایم ببینیم که آیا اوکیه که ما دلمون بخواد فقط از قهوه روبوستا مصرف کنیم؟ آیا برای سلامتیمون ضرر داره یا فایده؟ قهوه به طور کل به خاطر وجود کلوروژنیک اسیدها و ترکیبات شیمیایی دیگه تاثیرات مفیدی بر عملکرد قلب و مغز و کبد انسان داره و مشخصاً میتونه از بیماری‌های از جمله آلزایمر، پارکینسون، کبد چرب و بیماری‌های قلبی و عروقی جلوگیری کنه. قهوه روبوستا هم از این قاعده کلی مستثنا نیست. اما برسیم به قسمت جنجال برانگیز امروز. در رفرنس های خارجی معمولا فواید زیادی برای مصرف قهوه روبوستا ذکر شده، اما من به عنوان یک روستر و متخصص که سالها دارم در صنعت قهوه ایران فعالیت میکنم باید که با خیلی از این رفرنس ها مخالفت کنم. یکی از مواردی که خیلی در رفرنس های غیر علمی قهوه اشاره میشه خواص آنتی اکسیدانی روبوستاست که حتی بیشتر از عربیکا ذکر میشه. اما باید این نکته رو خدمتتون بگم که این خواص آنتی اکسیدانی از کلوروژنیک اسیدها نشأت میگیرن و کلوروژنیک اسیدهای قهوه روبوستا درست از عربیکا بیشتره، اما عمده این کلوروژنیک اسیدها از جنس دیکافیول هستن. دیکافیول ها به علت زنجیره مستحکمی که دارن نه در فرایند رشد تجزیه میشن و نه برای بدن انسان قابل جذب هستن. تحقیقات نشون داده که این دیکافیول ها در واقع جزو مکانیزم دفاعی گیاه روبوستا در برابر آفات و حشرات هستن و این همون عاملی هم هست که باعث ایجاد طعم فلزی در قهوه های روبوستا میشه. از طرف دیگر نژاد روبوستا حدود 2 برابر بیشتر از عربیکا کافئین داره که این کافئین برای ورزشکارا یا برای کسایی که به دنبال افزایش سوخت و سازن نکته مثبتیه. اما باید حواسمون باشه برای کسایی که مشکل قلبی دارن، مشکل تپش قلب یا کمخوابی دارن باید از قهوه روبوستا دوری کنن. نکته بعدی اینه که در خیلی از محصولات کشاورزی خام سمی میتونه به وجود بیاد به نام اوکراتوکسین که در واقع ناشی از فعالیت یک قارچه که در مراحل فراوری قهوه در انبارهای مبدأ در کشور تولید کننده، در فرایند حمل و نقل، در گمرک یا در انبارهای وارد کننده میتونه راحت به قهوه حمله کنه و وقتی هم که حمله کرد میتونه به سرعت تکثیر شه و کل یک بار قهوه رو از بین ببره. متاسفانه اوکراتوکسین در برابر حرارت مقاومه و این یعنی در فرایند رست قهوه هم این سم از بین نمیره و در نهایت اگر مصرف شه میتونه در بدن انسان باعث به وجود اومدن بیماری‌های گوارشی و کبدی بشه. اوکراتوکسین منحصر به قهوه روبوستا نیست، اما به علت ارزان‌تر بودن قهوه روبوستا شرایط نگهداری ضعیف‌تر و بسته‌بندی بی‌کیفیت‌تر در قهوه روبوستا بیشتر دیده میشه. اکثر کشورهای وارد کننده قهوه استانداردهای سختگیرانه‌ای برای سنجش میزان اوکراتوکسین در قهوه‌های خام وارد شده به کشورشون دارن، اما در ایران نه تنها خیلی استاندارد درستی در این زمینه نداریم، بلکه معطل شدن بیش از حد قهوه‌ها در گمرک و شرایط نامساعد نگهداری قهوه‌ها در انبار بعضی از وارد کننده ها این مسئله رو تشدید هم میکنه و باعث میشه که وجود اوکراتوکسین در خیلی از روبوستاهای موجود در کشور بسیار شایع باشه. احتمالاً براتون پیش اومده باشه که جای قهوه خوردین و بعدش گوارشتون ریخته به هم و دلدرد گرفتید. شما اوکراتوکسین خوردید. از اینکه بگذریم به بحث عیوب دانه سبز قهوه میرسیم. از اونجا که قهوه روبوستا شرایط اقلیمی مناسبی نداره و معمولاً استانداردهای کیفیت هم در تولید کنندگان روبوستا خیلی رعایت نمیشه، تعداد دیفکت در این قهوه بیشتره. از طرفی وارد کنندگان هم برای اینکه قیمت دونه سبز قهوه در ایران براشون مناسب تر تموم بشه معمولاً از گریدهای پایینتر قهوه روبوستا استفاده میکنن که باز تعداد دیفکت بیشتری داره. این عیوب نه تنها باعث ایجاد طعم‌های زننده در قهوه میشن، بلکه باعث ایجاد کپک و آلودگی و اوکراتوکسین هم میشن. نکته بعدی اینه که در فرایند رست قهوه روبوستا اولا به خاطر اینکه طعم‌های نامطلوب این قهوه رو بپوشونن، دوما به خاطر ایجاد غلظت بیشتر و سوما به خاطر نفوذپذیرتر کردن این قهوه به خاطر استفاده در عصاره‌گیری اسپرسو
رایجه که قهوه‌های روبوستا رو میدیوم تو دارک یا دارک روست میکنن. مشکلی که این ایجاد میکنه اینه که در هر ماده غذایی سوخته‌ای از جمله تعدیق سوخته یا قهوه سوخته ماده شیمیایی به وجود میاد به نام اکریلامید که این ماده در صورت مصرف زیاد یا استفاده مستمر میتونه باعث ایجاد سرطان در بدن انسان بشه. نکته آخر هم این که در مزارع کشت روبوستا به خاطر اقلیم نامناسبی که بهش اشاره کردیم، کشاورزان برای نگهداری بهتر از قهوه روبوستا معمولاً از حجم زیادی از آفت‌کش‌های شیمیایی استفاده میکنن و خود این آفت‌کش‌ها میتونه سلامت استفاده از قهوه روبوستا رو به خطر بندازه. همه صحبتایی که کردیم به این معنی نیست که قهوه روبوستا بده یا مصرف نکنید. اگر از طعم تلخ روبوستا لذت میبرید، عیبی نداره که هر از چندگاهی نوش جان کنید. اما نکته اینه که اولا روبوستا رو حتما سعی کنیم از تولید کنندگان معتبر تهیه کنیم و البته چون تولید کنندگان معتبر هم خیلی کنترلی بر کیفیت روبوستای وارد شده به کشور ندارن، بهتره در کل در مصرف این نژاد از قهوه حد تعادل رو رعایت کنیم. خبر خوب برای عاشقان روبوستا اینه که اخیراً در دنیا مفهومی مطرح شده به نام فاین روبوستا یا روبوستای با کیفیت که این نوع روبوستا هم از لحاظ کیفیت طعمی و هم از لحاظ ایرادات سلامتی که بهش اشاره کردیم بسیار از روبوستای تجاری بهتره و حتما در یک ویدیوی مجزا مفصل به این مقوله خواهیم پرداخت. همینطور که همیشه گفتم اگر عشق به قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مواظب خودتون باشید، مواظب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید.